مردم نورستان یک حالت بسیار عجیب و غریب فعلا سپری میکنن که دیگه مواد غذایی به کلی به اختتام رسیده و مردم به روی چیز آوردن که اونا به اصطلاح حیواناتی که چه داشتن و گوسفندا دارن و اونا را فقط گوشت خورده میرن. مواد غذایی دیگه که از نان بوده باشه اصلا به کلی خلاص هستن. بله آقای نورستانی، اگر خیلی کوتاه هم در اخیر اشاره بکنین به این مسئله که اگر ساکنان این مناطق ولسوالی های برگ متال و کامدش واقعا مجبور شوند از نیروهای پاکستانی کمک بخواهند، این موضوع چی پیامدهای امنیتی و سیاسی برای افغانستان به خصوص طالبان که فعلا در افغانستان حاکم است خواهد داشت؟ ببینید محترم جان، موضوع کمک خواستن مردم نورستان از نیروی پاکستان نیست. به صراحت باید بگوییم اینجا مردم نورستان با مردم او طرف مرز که اونا تقسیم شدن در زمان امیر عبدالرحمن خان در قرن 19، او مردم خود ما هستند، به اونا تماس دارن.